با درود به همه شما عزیزان. شادی مشتاقی هستم، مربی یوگا، و امروز قراره که با همدیگه یه مینی کلاس سطح پیشرفته از سبک ساتیاناندا رو تجربه کنیم. سبک ساتیاناندا ویژگیش اینه که خیلی متعادله و به تدریج با بدن شما همراهی میکنه و کم کم میتونید که تمرینات قدرتی و پیشرفته رو انجام بدید. پس بنابراین تمریناتی که توی این کلاس داریم مناسب افرادی که آسیب دیده هستن یا مبتدی هستن نیست. میتونید از ویدیوهای قبلی که توی همین کانال هست و مختص دوستان مبتدی و متوسط هست استفاده بکنید. آماده میشیم برای شروع تمریناتمون. اول یه ریلکسیشن داریم تو وضعیت نشسته. پس قشنگ نشستتون رو انتخاب بکنید. نشست راحت اما متقارنی باشه. لازم نیست مجرای خاصی به دستتون بگیرید. دستا رو رها میکنیم روی پاها، پشتمون صافه. اگه نیاز دارید تکیه بدید یا یه کوسنی چیزی زیر باسنتون قرار بدید. چشم و دهان آرام بسته، سر و گردن در امتداد ستون مهره ها. توجه رو ببرید به تماس پایین تنه با زمین. اون بخشی از پاهاتون، لگنتون که روی زمین قرار گرفته بهش توجه کنید. آگاه باشید از تماس پاها با همدیگه. اون بخشی از پاهاتون که مماس شده یا از همدیگه عبور کرده، به اون بخش ها توجه کنید. آگاه باشید از تماس دست ها با پاها. آگاهی رو ببرید به شانه ها و گردن، کاملا رها. خط بین لب ها و فاصله دندان ها. خط بین پلک ها بدون فشار. آگاهی رو ببرید به حفره های بینیتون. از ورود هر دم و خروج هر بازدم در محدوده حفره های بینی آگاه باشید. لمس هوای دم و بازدم با موژک های داخل بینی و تیغه میانی بینی. بهش توجه کنید. آرام نفس بکشید. با هر بازدم شانه ها رو رها و رهاتر کنید. حالا آگاهی رو از نفس ها بردارید. همینجا با هم ذهناً نیت میکنیم برای انجام یوگا. نیت کنید که میخواهم یوگا انجام دهم. خب حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. بعد یک پالمینگ، کف دستا رو قشنگ به هم بمالید. اگه گرم نمیشه به شلوارتون یا لباستون بکشید. بذارید روی چشماتون. آروم چشم‌ها رو باز می‌کنیم و دست‌ها رو کنار می‌زنیم. این ریلکسیشن اول کلاس از این جهت مهمه که ذهن شما رو از اون آشفتگی محیط بیرون بیاره به محیط کلاستون. خب برای تمرین اولمون می‌خوایم که پاها رو دراز کنیم جلومون. باز اگه لازمه میتونید تکیه بدید. دستتون رو میتونید روی ران بذارید یا کنار بدن، ولی دقت کنید که زانو بلند نشه. چرخش مچ پا رو می‌خوایم 10 دور هم جهت انجام بدیم. ببینید من پنجه پام خم نمیشه. نیم دایره دم از بینی و نیم دایره بازدم باز هم از بینی. 10 تاتون رو خودتون بشمارید. از راست هم جهت، پاها قشنگ جفته. بعد از چپ انجام میدم. 10 تا هم از چپ، نیم دایره دم، نیم دایره بازدم. خودتون بشمارید. نفس. تق تق اگه میشنوید اشکال نداره، گاز داره آزاد میشه. خیلی خوب. بعد حالا پاها رو یکم فاصله میدم. میخوام خلاف جهت این چرخش مچ پا رو تجربه کنم. دوباره دستمو میتونم اینجا یا کنار
پا بذارم ببینید از داخل به بیرون دارم حرکت میدم. همزمانیش خیلی مهمه. یعنی اون ریتم رو نگه دارید. 10 تا از داخل به بیرون. پشتتونم همچنان صافه. شکم رو ول نکنید. نفس. شمارش دارید خودتون. و بعد جهت عکسش به این شکل. 10 دور. اینا رو خیلی لازم داریم برای تمرینات بعدیمون. حکم وارم آپ رو داره. پاوان مشتای پا هست که خیلی مهم. خب تموم که شد میتونید دستتون رو پشتتون حائل کنید یا به این شکل استراحت کنید. اگه به این شکل دارید استراحت میکنید وزن رو تحمیل نمی کنید به دستتون. به اثر تمرین توجه کنید. ببینید الان توی مچ پاتون چه اتفاقی افتاده. با چشم‌های بسته آگاهیم از اثر تمرین. حالا میریم سراغ زانو. چون امروز میخوایم تمام سری چنباتمه ها رو کار کنیم خیلی خوبه که قبلش روی مچ و روی زانو حتما کار کنیم. خب پای راستم رو خم میکنم. دستم پشت رانمه. پای چپم اکتیوه. پنجهش رو به سقفه. اگه میتونید با توجه به اینکه این کلاس سطحش پیشرفته هست با حفظ اتصال ران به شکم پا رو صاف کنید و بعد خم کنید. اگه نمیتونید به هر علتی به این شکل تمرین رو انجام میدید. 10 تا با پای راست. پس میتونه اینجوری باشه. و بعد 10 تا هم با پای چپ. شانه رها باشه. با دم پا صاف میشه تقریبا و با بازدم جمع میشه. دم و بازدم از بینی. خب من که شمارش نمی کنم دیگه چون دارم صحبت میکنم. شما هستید که مال خودتون رو میشمارید. 10 تای راست که تموم میشه پا رو میذاریم سر میدیم. میریم سراغ پای چپمون. باز پنجه پا اکتیوه. رو به سقف. شانه رهاست به این شکل. یا اینجوری انجام میدین یا اگه نمیتونید خیلی بدن خشکی دارید به این شکل. هر دوتاش یه اثر رو داره. فرقی نمیکنه. ادامه میدی. شمارش داری. همون شمردنه خیلی ذهن شما رو میاره به محیط کلاستون. هر موقع 10 تای پای چپتون هم تموم شد استراحت میکنید. باز میتونید به این شکل استراحت کنید یا به این شکل. خب میرسیم به تمرین بعدی که شروع اون 5 تا چنباتمه‌مون هستش. یه فضایی رو میخوایم برای راه رفتن کلاغ که اولین تمرین چنباتمه است که اتفاقا خیلی برای اونایی که مشکل یبوست دارن مفیده. یعنی میتونید شما ناشتا 1-2 تا لیوان آب ولرم بخورید بعد این راه رفتن کلاغ رو انجام بدید. منتها خب بعد زانو و مچتون سالم باشه دیگه و یعنی ترجیحاً انجام ندید. بهتره که حداقل اینا آسیبش بیشتر نشه. خب راه رفتن کلاغ اینجوریه که اولا هر چقدر که میتونید این وضعیت چنباتمه پاتون نزدیکتر باشه خیلی بهتر و البته سخت‌تره. بعد دستتون رو سر زانو میذارین. قدم‌های کوچیک. ببین از پاشنه میام به پنجه به این شکل. 10 قدم میری. حالا من اینجا فضا کمه ممکنه کمتر برم ولی شما 10 تاتون رو میشمارید. 10 تا که رفتین میشینید. یه چند لحظه استراحت میکنید. مثلا میتونید به این شکل پشت پا رو ضربه بزنید. بعد میرید 10 تای دوم. میخوام 3 تا 10 تا اینو انجام بدید. و برای بحث یبوست که گفتم ناشتا میتونید انجامش بدید تا 50 قدم هم میشه انجامش داد. مثلا 10 تا برید دوباره و به همین ترتیب تا 50 قدم. پس اینم به همین ترتیب انجام میدید. دوباره به اینش استراحت میکنید و تا 3 تا 10 تا اینو انجام بدید. خب بعد از اون که یکم استراحت کردیم میریم سراغ چنباتمه بعدی که اینجا ما در واقع 2 دور برای شما انجام دادیم دیگه ولی همونطور که من صحبت میکنم شما اون 3 تا 10 تاتون رو تکمیل میکنید قاعدتا و حتما بشمارید که 10 قدم که میرید سراغ استراحت و بعد 10 تا بعدی. حالا استراحتتون که تموم شد دقت داشته باشین که ما الان روی فضای آپانا کار کردیم. آپانا وایو مخزن انرژی لگن. حالا کم کم میخوایم روی وایوهای دیگه هم کار کنیم. اگه بیشتر میخوایم با بحث وایوها و کلا طراحی تمرین در سبک ساتیاناندا آشنا بشید میتونید که به دایرکت پیج yoga.shadi توی اینستاگرام آموزش یوگا با شادی مشتاق پیام بدید که ما اونجا راهنماییتون کنیم چطور اون پکیج طراحی تمرین رو بتونید
تهیه بکنید. خب حالا بریم سراغ تمرین بعدیمون که میاد روی ساماناوایو بیشتر کار میکنه. تحت عنوان پیچ چنباتمه بهش میگیم. پس ببینید اینجا شما باید زانو و مچتون سالم باشه ها، و یعنی که نمیتونید که این تمرینات رو اجرا بکنید. ببین به این شکل باز چنباتمه رو سعی میکنم خیلی باز نگیرم و اول هم ترجیحاً به چپ میپیچیم که اون کلون بالا رونده روده که سمت راست هست رو اول انگار که روش داریم یه تحریکی ایجاد میکنیم که به روند دفع بهتر بتونیم کمک بکنیم. ببین به این شکل این پای راست من افقی میاد به این شکل و بعد پای چپ سر جای خودشه میپیچم به چپ. یک دم شکمی میگیریم، فضای شکم پر و بازدم میپیچیم به چپ. دوباره میایم وسط، دوباره دم شکمی، بازدم میپیچیم به راست. اینم میخوام که با هم دیگه یه 5 تایی انجام بدیم. پس دوباره دم، بازدم، دم و بازدم از بین، ولی شکم منبسط و منقبض میشه. بازدم، 3 دم، بازدم، هرچی پا رو به زمین نزدیک کنی پیچت صحیح تره. دم و بازدم، 4 دم، بازدم، دم، بازدم، 5 دم، بازدم، دم و بازدم. مرسی. خب دوباره استراحت میدیم به خودمون، مثلا پشت پا رو ضربه میزنیم. الان ببینید که با این تمرین گرمتون شد. پس ما این که روی چه وایویی داریم کار میکنیم توی یک آسانا میتونه احوالات مختلفی رو در ما ایجاد کنه، حتی به شکل دمای متفاوتی در بدن، که این خیلی جالبه. میخوایم بریم سراغ تمرین بعدی چنباتمه که ناماسکاراسان یا نیایش، سلام، اینجور اسما رو بهش اطلاق کردن، که در واقع روی پراناوایو فضای قفسه سینه بیشتر کار میکنه. پس ببین کم کم همینجوری داریم میایم به سمت بالا. دوباره چنباتمه قرار میگیرم، دستم به این شکل، کف دستام مماسه، با دستم پاها رو باز میکنم، حالت ناماسته رو جناب سینه. میتونی اینجا باز یه دم شکمی داشته باشی، چانه رو به جلو و بالا میکشی و بعد بازدم سر رو میاری بین بازوها و شکم رو به داخل میکشی. اگه مثلا گردنت اذیت میشه یا سرگیجه میگیری میتونی فقط قفل چانه داشته باشی. اینم 5 تا با هم انجام میدیم. 2 دم، بازدم، 3 دم، بازدم، 4 بازدم، 5 بازدم. مرسی. که بازم میگم میتونید بیشتر از این هم انجام بدید دیگه، مثل تمرین اولمون که گفتم مثلا تا 50 قدم میتونید، اینا رو میتونید به همین ترتیب بیشتر هم کار کنید. خب باز یکم استراحت کنید، ببینید که کیفیت تنفستون تغییر کرد، ضربان قلبتون تشدید شده، انگار که از حجم بیشتری از اون کیسه های هواییتون دارید استفاده میکنید. دقیقا این امکان رو به شما میده این تمرین. حالا میخوایم بریم سراغ تمرین بعدی که جزو تمرینات تخلیه‌ای محسوب میشه، حتی برای تخلیه خشم خیلی توصیه میشه. اما تاکید میکنم، حالا اینجا ما براتون ویدئوی اختصاصیتون هم میذاریم، دوستانی که الان تو خشم و غضب هستین با این ویدئوی مخصوص خودتون میتونید تمرین داشته باشید که لینکش هم توی دیسکریپشن قرار میدیم. تاکید من بر اینه که شما مثلا این تمرینی که الان ما میخوایم انجام بدیم تحت عنوان تبرزن رو فقط تکی نباید انجام بدین، چون حالتون بدتر میشه. یه پروسه ای رو باید طی بکنید تا برسید به این تمرین، مثل کاری که الان ما کردیم دیگه. ما این همه الان تمرین انجام دادیم تازه رسیدیم به تبرزن. حالا برای تبرزن وقتی که یه جایی دارید انجام میدید که مثل اینجا سطح سفته، حتما از یه وسیله‌ای مثلا بالشتک یا یه بالش کوسنی چیزی استفاده کنید که دستتون رو راحت فرود بیارید. باز حالت چنباتمه قرار میگیریم. الان اینجا خیلی رو بیشوتی کار میشه، چاکرای گلو، که باز توی موقعیت خشم خیلی تیروئید شما ممکنه آسیب ببینه و بنابراین حالا این تمرین تخلیه به شما این فرصت رو میده که اینو به تعادل نزدیک کنید. خب ببینید این انگار دست تبر منه، دستامو قشنگ قلاب کردم، با دم میبرم بالا، یه حبس مختصر دارم و بعد از دهان و در واقع از شکم این بازدم رو خارج کردم. و نکته مهم که خیلی اشتباه میکنن اینه که ببینید من اصلا خم نمیشم جلو، این غلطه. فقط دارم این مفصل بازو رو توی اون حفره گلنوئید، حفره شانه‌ای
حرکت میدین. پس خودتون به جلو خم نمیشید، فقط این اهرم رو دارید انگار حرکت میدین. بریم 4 تای دیگه هم انجام بدیم. دم، حبس دم، پس دمت از بینیه اما باز دمت از دهان. و این بالش هم برای این میذاریم که دیگه راحت دست رو بیاریم پایین، ملاحظه نکنیم. 3 دم، حبس دم، 4 دم، حبس دم، 5 دم، حبس دم. مرسی. خب استراحت میکنید. باز میتونید پشت زانوتون رو ضربه بزنید، ریلکس کنید. بعد ببینید که الان چه حسی به سطح اومده. ممکنه برون ریزی داشته باشید، مثلا بی جهت خندت بگیره، بی جهت گریت بگیره، خشمتو ببینیش. ممکنه به شکل خارش خودشو نشون بده، این اوپاپرانا یا انرژی فرعی که داره آزاد میشه. حتی بعضیا کهیر میزنن. اینا همه تظاهرات اون انباشتگی هایی هستش که داشتید و الان بهش فرصت دادید که خارج بشه و نمونه و به شما آسیب بزنه. یا مثلا عطسه، بادگلو، تمام اینها اوپاپراناهایی هستن که ممکنه اتفاق بیفته. حتی مثلا خمیازه کشیدن، یا مثلا ممکنه سرفتون بگیره، اصلا جلوشو نمیگیرید. میتونید 1-2 قطره، حالا 2 قطره که خیلی کمه، 1-2 قلوب آب بخورید حتما که اگه گلوتون هم خوش شده کاملا اون حالت برطرف بشه. خب حالا میرسیم به 5مین تمرین چنباتممون که خیلی تمرین جالبیه، وایونیشکاسانا، که قشنگ سر و ته میشید. یعنی از اون تمریناتیه که اثرش مثل اثر تمرینات معکوسه اما ضررهای اونم نداره و قشنگ انگار که شما یه رختی رو خوب چنگ زدی تو تمرینات قبلی، حالا میخواید بچلونی و بتکونیش. با وایونیشکاسان دقیقاً با اون سر و ته کردنه این اتفاق میفته و انرژی رو خیلی میاره تو ناحیه سر. اودانا وایو رو شارژ میکنه. پس ببینید هر آنچه که تو سبک ساتیاناندا گفته میشه همه مبتنی بر همون بحث وایوها هست و از این جهت خیلی حائز اهمیت هستش. خب پس بریم الان با هم وایونیشکاسان رو انجام بدیم. ببینید من 4 تا انگشتم میاد از داخل زیر گودی کف پا، شستم میاد رو، یعنی انگار این پا ساندویچ شده توسط دستم، از داخل هم اومده. درست شد؟ حالا با دم چانه رو میکشی بالا، یه دم شکمی داری و بعد بازدم به این شکل کامل صاف میکنی زانو رو، ولی پشتت گرد میشه. کاملا درسته. دوباره دم، یکم نگه میداری و بازدم. اینجا هم دم و بازدم ها از بینیه. 3 دم، بازدم، دستتون از زیر پا خارج نمیشه ها، چون پشت رو گرد میکنه. 4 دم، بازدم و 5 دم و بازدم. پس موقع پریود هم میتونید انجام بدین چون مکسمون کوتاه بود و مشکلی نداره. خب توجه کنید به اثر تمرین. میتونید که ضربه بزنید، ضربه های ملایم و ناحیه سر، چون سر و ته شدین یک کوچولو میتونید که به این شکل ضربه بزنید که متعادل بشه. از اثر تمرین آگاه باشید. حالا یه پالمینگ انجام میدیم. خوب دستا رو گرم میکنیم، میذاریم روی چشم ها رو باز میکنیم، دستا رو کنار میزنیم، بایستید. خب میخوایم بریم برای ایستاده ها. 2 تا تمرین خیلی خوب توی همین سبک ساتیاناندا داریم از ایستاده ها که یه جورایی با هم دیگه بگیم خویشاوندم هستن. یکیش دویکون هستش، یکی ساماکون. حالا تریکون رو همه میشناسید، تو سطح متوسط هم معمولا کار میکنیم، تو سطح مبتدی مقدماتیشو کار میکنیم یا همون مثلث. ولی من اینجا میخوام اون 2 تایی که کمتر بهش پرداخته میشه و پیشرفته تر هست، یعنی دویکون و ساماکون رو باهاتون کار کنم. تریکون رو پس ما قبلا داشتیم، اونو بهش نمیپردازیم. الان میریم سراغ دویکون. دویکون به معنی 2 زاویه هستش، یعنی مثلث که 3 زاویه بودش حالا اینجا دویکون هست. ببینیم چه جوری انجامش میدیم. ببینید من اینجوری هم وای میسم که قشنگ از پهلو منو ببینید. پاهاتون رو حد اکثر اندازه عرض لگن باز میکنی. عرض لگن هم یه دونه 45 درجه پنجه ها باز میشه، بعد پاشنه میاد پشتش قرار میگیره. خب حالا میخوام یه چرخش به شانه بدید، به این شکل قشنگ رها نگه دارید. دستتون رو قلاب میکنید،
بعد میتونید که قبلش هم یه خم به عقب ریز داشته باشین به این شکل. حالا از بیخ کشاله صاف میای پایین. درست شد؟ پس من پشتم اینجوری گرد نمیشه، پشت من صافه. بعد نکته مهم تمرین اینه که اولا آرنجای من صافه، دوم چانه رو باید بکشم جلو و نگاه هم یه نقطه ثابت روبرو رو داره میبینه. میبینید با بدنم 2 تا زاویه تشکیل دادم، یکی دست من با پشت من، یکی هم این قسمت جلوی بدن با پا. پس این میشه دویکن. حالا نفس میکشیم تا 5 تا نفس میتونی انجام بدی و بعد دستتو بنداز. حالا با پشت گرد و با چشم حتما باز برگردید که کمتر دچار سرگیجه بشی. تمرین سنگینیه. مثلا اونی که دیسک بیرون زده داره با این تمرین اذیت میشه. حالا دوستانی که اگه دارید میبینید این ویدیو رو و مشکل دیسک بیرون زده دارید، ما ویدیوی مخصوصتون هم اینجا میذاریم. بریم یه دور دیگه انجام بدیم. دوباره یه چرخش میدم. پس ببینید قشنگ دست صافو کشیده، از بیخ کشاله میام پایین، چانه رو خوب میکشم جلو، نگاه روبرو ثابت. نفس بکش. حالا این نفس کشیدن میتونه از جاهای مختلف باشه، ولی حالا ما توی این کلاس که یه مینی کلاس هستش همین عادی داریم نفس میکشیم. خوبه. باز اینجا هم میتونی 5 تا نفس بمونه. دوباره با پشت گرد با چشم باز برمیگردیم. یه راند دیگه همینو با هم کار میکنیم. تمرین دویکن آسانا. دوباره چرخش میدم. بکش. دوست داشتی یه خم به عقب بریز، مثل دور فرمون میمونه. میگیری بعد صاف میای پایین، شکمت ول نشه، چانه رو بکش جلو، نگاه ثابت، نفس جاری. تا 5 تا نفس میتونی بمونی. آفرین. ما حالا اینجا خیلی پایین نمیریم، ولی حتی پایین تر از این هم میشه رفت. یعنی مثلا کامل میتونی تا بشی رو خودت و بعد همچنان چانه رو میکشی جلو. اینجا ما باز یه مقدار رعایت دوستان رو میکنیم. درسته که کلاس پیشرفته است، ولی یه حد وسطی رو هم در نظر میگیریم. خب 3 راند کافیه. استراحت میکنی. غلیان انرژی که ایجاد شده، ضربان قلبت که افزایش پیدا کرده، بهش توجه کن. تغییرات دمای بدنت رو، مثلا اگه دستت گزگز داره، هر چی که هست بهش نگاه کن. میخوایم بریم سراغ ساماکن یا یک زاویه، یعنی با بدنت یک زاویه رو تشکیل میدی. چه جوری؟ به این شکل. باز اینجا هم پاهاتون حد اکثر یه عرض لگن، یعنی حتی اگه بتونی جفت نگه داری هم سخت‌تره هم سهی‌تره. من یه کوچولو پا رو فاصله میدم. نکاتش رو دقت کنید که درست اجرا بکنید. ببین دستمو میبرم بالا. خب بعد از مچ دستو میشکنم، یعنی حالا نمیدونم تو کادر هست یا نه. خب ادمین اشاره میکنن که نیستش، پس من پایین نشونتون میدم. ببینید وقتی میگم از مچ میشکنه دستت، یعنی این شکلیه. مثل این هاپوها هستن خودشون رو لوس میکنن. پس دستت رو بردی بالا، آرنجت صافه اما از مچ دستتو میشکنی. این از این. درست شد؟ حالا دوباره از اون بیخ کشاله که توی دویکن خم میشدیم، اینجا هم توی ساماکن از بیخ کشاله میخوام خم بشی. بیا همزمان لگنتو خوب بکش عقب، یعنی این زاویه شما فراتر از 90 درجه هم میره، چون لگنتو داری به عقب هل میدی. دوباره نکته تمرین اینه که این دفعه صورتت به موازات زمینه، یعنی چانه رو نمیدی جلو، اما نگاه تو باید به اون انگشتای آویختت بدوزی. یعنی از این زاویه اگه منو ببینید انگشتا آویخته بود دیگه، صورت من رو به زمینه، اما نگاه کنید آوردم بالا. این روی مانیپورا داره تاثیر میذاره. واسه خوشگلی ما نمیگیم اینو نگاه کن اونو نگاه نکن. این برای اینه که مانیپورا رو فعال میکنه، یعنی اون چاکرای سوم از سری چاکراهای اصلی. پس یه دور دیگه براتون اجراش میکنم. از مچ میشکنی، صاف میای پایین، بدنت به موازات زمین که شد، صورتت داره به موازات زمین قرار میگیره، اما نگاه تو بردی به انگشتات. تا 5 تا نفس میتونی بمونی. زانو صاف، آرنج صاف، پشت صاف. تمرین خیلی سخته، اصلا تمرین راحتی نیست. و بعد با همون دستهای کشیده با چشم باز میای بالا و بعد دستاتو میندازی. این یک دوره که خیلی غلیان ایجاد میکنه تو قفسه سینه، کاملا مشهوده. برو برای دور دوم. دوباره دستا رو میبرم، از مچ میشکنم، به موازات زمین که رسیدم نگاه همو میارم به انگشتام. اگه لرزشی داری توی عضلاتت اشکال نداره، ضعف عضلاته. شکمت ول نشه، نفس بکش با بینی.
تا 5 تا نفس میمونی، میای بالا و دستو میندازی. کاملا غلیان انرژی رو تو خود منم شما الان میبینید که نفس میزنم. پس برای اینکه شما بتونی کالری سوزی داشته باشی یا ورزشی بکنی، لازم نیست بری مثلا بدوی توی مسافتی. روی همون مت یوگات، توی همون ابعاد کوچیک اتاقت میتونی این کار رو برای خودت بکنی. خب بریم یه دور دیگه هم انجام بدیم. پس به این شکل از مچ میشکنم، میام پایین، نگاه همو دوختم به انگشتا، صورتم به موازات زمینه. آرنج صاف، زانو صاف، پشت صاف. تا 5 تا نفس میمونم، بعد میام بالا و دستا رو میندازم. الان قشنگ ممکنه عرق کرده باشی، دمای بدن خوب رفته باشه بالا، اجازه بده نفس هات آرومتر بشه. اتفاقا بعدش هم یه تمرین تعادلی میخوام بهتون بگم که بیشتر و بیشتر بتونیم که به این آرامش برسیم. یه تعادلی رو میخوام بهتون بگم که کمتر جایی احتمالاً دیدینش. تو ایران به خصوص خیلی این تعادلی کار نمیشه. اینم تو همین سبک ساتیاناندا هست، خیلی هم زیبا هستش. تحت عنوان ناتاواراسانا یا حالا فلوت زن بهش میگن. خیلی زیبا هستش. یه مودرایی داره دستش. منتها نکته زیاد داره. دقت کنید که اینو درست اجرا کنید. اول مودرای دستش رو بهتون میگم. ببینید ما میگیم فلوت زن. یعنی دقیقاً باید تصور کنی یه فلوت تو دستته و از پهلو داری این فلوت رو مینوازی. حالا وقتی شما یه فلوت تو دستتونه، یعنی این سوراخ دستتون داره فرصت میده که اون فلوت رو ازش عبور بدین دیگه. الان من دست چپم رو میارم، با من انجام بدید که اشتباه نشه. خب بعد انگشت میانی و انگشت انگشتری رو خم میکنم، شست رو میارم پشت اینا، ولی بقیه انگشتا که انگشت کوچیکه و انگشت اشاره هست بالا میمونه. درست شد؟ و اینجا رو یه جوری بستم که این سوراخ باز باشه، یعنی انگار واقعا این قطر یه فلوته. میخوام این تصور رو از فلوت داشته باشی. بعد دست چپت، کف دست رو به خودته و گوشه دهان سمت راست به این شکل. حالا فلوته رو بعد با 2 دستت بگیری دیگه. دست راستت به این شکل قرار میگیره، یعنی همون مودرا رو گرفتم اما کف دستم رو به روه. یعنی اگه این دست کف دست رو به خودمه، این یکی به مقابله. این 2 تا سوراخ‌ها رو با هم دیگه چک کن و واقعا تصور کن که یه فلوت داری. خب سرتو یه کوچولو میچرخونی به طرف چپ. این وضعیت دستات بود. حالا بریم وضعیت پاها رو شکل بدیم. میخوام وزنتو بندازی روی 3 تا نقطه کف پای چپه. برای تعادلی 3 تا نقطه مهم داریم. توپی زیر شست، توپی زیر انگشت کوچک و پاشنه. بیشتر رو پاشنه میندازی. خب که به زانو فشار نیاد. بعد وقتی قشنگ فیکس شدی، پای راستتو میاری نوک پنجه و بعد به این شکل میبری پشت پای چپت. حتی میتونی نوک پا رو زمین بذاری که تعادلتو بیشتر حفظ کنی. اگرم تونستی جدا کنی که به این شکل. ببین لگن نمیچرخه، این غلطه. لگن کاملا رو به روه. حالا نکته تمرین اینه که نگاهت یه حالت نیمه بسته و رو به زمین هستش به این شکل. خیلی آسانای زیبایی هست. 10 تا نفس میمونی حد اکثر. پس اگه تونستی پنجرم جدا میکنی، اگه نه که برای حفظ تعادل میتونی نوکش رو زمین نگه داری. نفسهای آرام داری. همون اثری رو که نواختن فلوت میتونه در شما ایجاد کنه، اینم دقیقا همون اثر رو داره. خیلی خوب پرانا رو به حرکت در میاره، به آرامش ذهن شما کمک میکنه. بسیار تمرین تعادلی زیبا و اثر بخشی. خب 10 تا نفست که تموم شد برمیگردی، یکم 2 تا نیمه رو مقایسه میکنی، یه احساس عدم تقارن داری چون یه سمت رو کار کردی، یه سمت رو هنوز کار نکردیم. بعد میریم سمت دیگه، دوباره این به این منتها قرینه. ببین این دفعه دست راستم میاد گوشه سمت چپ لبم، دست چپم رو به رو هستش کفش و این فلوتو انگار اینجوری گرفتم بین 2 تا دستم. حالا وزن رو روی 3 تا نقطه پای راست میندازم، بیشتر روی پاشنه، پای چپ نوک پنجه و بعد به این شکل. حالا اگر که تعادلت خوب نبود میتونی نوک پنجه رو بذاری بمونه. لگن رو به روی، نگاه رو به زمینه، نیمه بسته. 10 تا نفس حد اکثر. حتی یه کوچولو هم میتونی زانوتو خم کنی. آرام نفس بکش. آرام نفس بکش. تا 10 تا نفس حد اکثر. اگه لرزش داره هیچ اشکال نداره، با نگاه ثابت، با نفس آرام و عمیق میتونی که کنترلش کنی.
بعد که حد اکثر خودتون تموم شد وضعیت رو ازش خارج میشیم. به اثر تمرین توجه میکنیم. ببینید که چقدر اون غلیاناتی که بعد از ساماکن داشتیم بعد از این تمرین تعادلی فروکش کرد. حالا یه پالمینگ انجام بدید. خوب دستاتون رو گرم میکنید. میذارید روی چشم ها رو باز میکنید، دستا رو کنار میزنید. لطفا رو به شکم دراز بکشید. اگه کمرتون حساسه وقتی رو به شکم دراز میکشی یه پتوی چیزی زیر شکمتون قرار بدید. میخوایم که کبرا رو و پیچ کبرا رو با هم انجام بدیم که پیچ کبرا جزو پیچ‌های خیلی پیشرفته هست، اونم برای یبوست خیلی خوب هستش. پس اول بریم کبرای 1 و 2 رو انجام بدیم یه چند راند که برای پیچ آماده تر بشیم. ببینید میخوام که برای بوجانگاسان یا مار کبرا به این شکل، حالا یا پیشونیتون رو بذارین زمین یا اگه سختتونه مثلا جلوی چانه رو بذارین، دستتون کنار سینه هست. آرنج رو میبینید قشنگ این چسبیده به پهلوی منه، اینجوری باز نیستش و پوینت شده به طرف پایین. بعد اول کبرای شماره 1 رو میریم، یعنی کبرای بدون دست، تا این حد میایم بالا، یعنی از خود توراسیک کمک گرفتیم و اومدیم. الان من دستم رو جدا کردم نیومدم پایین، این نشون میده که من اصلا از دستم کمک نگرفتم. خب دوستان ما ویدئو رو تا انتها ضبط کردیم، بعد متوجه شدیم که شارژ میکروفون تموم شده بوده دیگه، مجبور شدیم که یه تایمی رو بذاریم اینو شارژ کنیم و از ادامه دوباره در خدمتتون باشیم. اینم مشکلات مربوط به تولید محتوا هستش دیگه. خب رسیده بودیم به اینجایی که داشتیم کبرای 1 رو انجام میدادیم. پس بنابراین به این شکل میایم پایین. گفتیم از خود تراسیک کمک میگیریم، یعنی از دست کمک نمیگیریم. میایم بالا و بعد برمیگردیم یه چند راند این کبرای 1 رو انجام میدیم. حالا این سری که اومدین کبرای 1، حالا دیگه میتونید به دستتون فشار وارد بکنید، یعنی از دست کمک بگیرید و به کبرای 2. اما دقت کنید که شانه نمیاد بالا، آرنج صاف نمیشه و پوبیستون هم جدا نمیشه. این نکات رو رعایت میکنید. آرنج به بیرون باز نمیشه، صورتتون هم رو به روه و بعد آروم برمیگردیم. یه دور دیگه میریم. این دفعه میخوام مستقیم بیایم بالا، یعنی دیگه بینش ایستگاه کبرای 1 رو نداریم. باز اینجا هم یه چند تا نفس میمونید، تمام نکات رو رعایت میکنیم و آروم آروم برمیگردیم. یه دور دیگه انجام میدیم. مرسی، عالی. نفس، صورت رو به رو، حتی نگاه رو میتونی ببریم به مرکز پیشانی. خب برمیگردم. یه استراحت داشته باشین، شست پاها متصل، پاشنه ها رها به طرفی، یه گونه رو بذارین زمین، قشنگ بدنتون رو رها کنید. به ضربان قلبتون توجه کنید که تشدید شده. حالا میخوایم بریم سراغ پیچ کبرا که گفتیم برای یبوست خیلی عالی هستش و از اون پیچایی که باید از سمت چپ شروع بشه، یعنی اول میپیچیم به چپ. چرا؟ چون میخوایم اول کلون بالا رونده یا روده رو تحریک بکنیم که سمت راستمون قرار گرفته. پاها رو اندازه عرض متتون یا حدود 1 متر باز میکنین، پنجه پا رو تیز میکنید. خب دوباره دستان به این شکل، انگار که میخوام برم کبرای 2. به این شکل میام با دم بالا، با بازدم میپیچم به چپ و پشت پاشنه پای راست رو میبینم. دوباره دم وسط، بازدم به راست و پشت پاشنه پای چپ رو میبینم. دوباره دم وسط و بازدم. 1-2 تا نفس استراحت داریم. میریم راند دوم. دم، بازدم، دم، بازدم، دم و بازدم. 1-2 تا نفس استراحت که بریم برای راند سوم. دم، بازدم، دم، بازدم، دم و بازدم. برای استراحت دوباره شست پاها متصل، پاشنه ها رها به طرفین، یک گونه دیگر رو بذارین زمین. قشنگ استراحت میکنید. به دمای بدن توجه کنید که افزایش پیدا کرده. ضربان قلبتون خوبه. خم به عقب و پیچ سنگینی داشتیم. حالا باید بریم خم به جلو انجام بدیم، یعنی یه جور حالت کانتر پوز میشه دیگه. پس لطفاً بغلتید به پشت. میخوایم کودک شاد بسته رو اجرا کنیم که حالا مثلا تو کلاس مبتدی که زانو دردی زیاده معمولا ما کودک شاد رو کلاسیک کار میکنیم، ولی اینجا میتونید
چون برها سطح کلاس چیه؟ پیشرفته. بستش اینجوریه که انگشت اشاره و میانی رو میندازی لای شست پاتون. الان این زاویه کاملا چیه؟ بسته هستش. خیلی نرم غلط میزنی به راست و چپ. هم رو فضای لگن دارین کار میکنین، هم گودی کمر، فیله های کمری، مولتیفیدوس ها، رکتور اسپاین ها، اون راست کننده های ستون مهره قشنگ دارن ماساژ میگیرن. مرسی. خب حالا میخوام پای راست رو بندازین رو پای چپتون. 3 جفت راست و چپ غلط بزنین. 2 3. بعد پای چپ رو میندازم رو پای راستم، دوباره از چپ شروع میکنم. 1 2 و 3. الان دیگه قشنگ ماساژ دادم به کمرم و میخوام برم تنفس شکمی خوابیده رو هم انجام بدم که باز بیشتر کمک میکنه که اون گودی کمرتون و فیله های کمری تمام اینها رو زمین قرار بگیره، ضمن که خب تنفسمون هم انجام میدیم که ریتم نفسمون آروم تر بشه و آماده بشیم برای اون شاواسانا و کپسول یوگا نیدرایی که انتهای کلاس داریم. حالا یه اسم یوگا نیدرا رو آوردم اینجا براتون، ویدئوی مربوط به آموزش یوگا نیدرایی که اصلا چی هستش چون خیلی نمیشناسنش و یه تمرین ساده از یوگا نیدرا رو هم تو اون ویدیو آموزش دادم. میتونید که ازش استفاده کنید که بیشتر با این تمرین ارزشمند آشنا بشید. خب پس این از این. حالا بریم سراغ تنفس شکمیمون. پاهام به این شکل خمه که یکم شکم برجسته بشه. دستو میذارم رو فضای شکمم. شروع میکنم با دم که از بینی فضای شکم رو گنبدی میکنم به بالا و طرفین پر میشه. بازدم نافتون رو شل کنید و بازدمتون هم از بینیه. دقت کنید که چشم و دهان بسته هست. 5 تا انجام بدید. میبینید که با هر بازدم چطور گودی کمرتون بیشتر به زمین نزدیک میشه. خیلی خوبه. خب دیگه آماده هستیم برای شاواسانا و یوگا نپ یا کپسول یوگا نیدرا. پاتون رو دراز کنید. میتونید یه بالشی چیزی زیر زانو و رانتون قرار بدین، رو انداز اگه میخواین استفاده کنید. دوباره چک کنم میکروفونو. خب دستا رو کمی از بدن فاصله میدم. کف دستای من رو به سقفه. اگه میخواین بالش زیر سر بذارید حتما این کارو بکنید. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. از اثر تمرینات امروز بر بدنتون، بر تنفستون آگاه باشید. آگاه باشید از رهایی کمر، فیله های کمری، گودی کمر، لنبرها، کتفها بین دو کتف. آگاه باشید از خط بین لبها، فاصله دندانها، خط بین پلکها بدون فشار. آگاهی رو ببرید به نیمه راست بدن. انگشت شست دست راست حسش کنید، رهاش کنید. انگشت اشاره، میانی، انگشتری و کوچک دست راست. هر 5 انگشت دست راست با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی راست. خط شانه راست رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی راست. بیخ ران، ران راست، زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها. پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای راست. انگشت دوم، سوم، چهارم. انگشت کوچک پای راست. هر 5 انگشت پای راست با هم رها. نیمه راست بدن رو یک بارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به نیمه چپ. انگشت شست دست چپ. انگشت اشاره، میانی، حلقه و کوچک دست چپ. هر 5 انگشت دست چپ با هم رها.
کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی چپ. خط شانه چپ رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی چپ. بیخ ران، ران چپ، زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها. پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای چپ. انگشت دوم، سوم، چهارم. انگشت کوچک پای چپ. هر 5 انگشت پای چپ با هم رها. نیمه چپ بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن، کتف راست، کتف چپ، عضله راست کمر، عضله چپ کمر، لنبر راست، لنبر چپ. کل ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر. تمام پشت بدن رو حس کنید، رها کنید. آگاهی رو ببرید به روی تن، جلوی لگن، کف لگن، محدوده ناف، فضای شکم، قفسه سینه، جناق سینه، ترقوه ها، جلوی گردن، تیروئید، قبقب، چانه، فک پایین، فک بالا، لب پایین، لب بالا، دندان ها با فاصله، حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه و گوش راست، گونه و گوش چپ، چشم و ابروی راست، چشم و ابروی چپ، شقیقه راست، شقیقه چپ، فضای پیشانی. تمام روی بدن رو حس کنید، رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به تنفستون. از دم و بازدم هاتون آگاه باشید. از هر دم و هر بازدم. ورود هر دم به حفره های بینی. خروج هر بازدم از حفره های بینی. حالا نفس ها رو ذهناً و برعکس بشمارید. از عدد 7 تا به 1 برسید. نفس ها و شمارش رو رها می کنیم. کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. صداهای محیط اطراف رو بشنوید. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید. به چه نیتی. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پس سر رو به طرفین بغلتونید. خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. کمی صبر کنید. میتونید بدن رو نوازش کنید. حالا با همون چشم‌های بسته و با فشار کف دست چپتون بنشینید. وقتی که نشستید یک پالمینگ درست حسابی انجام بدید. خوب دستاتون رو گرم کنید. بذارید روی چشم‌هاتون. گرما و انرژی رو منتقل کنید به همه وجودتون. چشم‌ها رو باز می‌کنیم. دست‌ها رو کنار می‌زنیم و نماسته. خوش آمدید به این جهان. مرسی که ما رو همراهی کردین. 2 کلاس قبلی یوگای پیشرفته رو هم اینجا براتون میگذاریم که تمرین کنید. شاد باشید.